پرده زرد. باد پاییز از میانه دشت می‌دود گاه تند و گاه آرام. به در باغ می‌رسد خسته، می‌کند با زبان سرد سلام. باغ افتاده است خواب آلود، داغ از آفتاب تابستان. نفسش از غبار و گرما تنگ، تشنه یک نسیم و یک باران. به خیالش که در پی مرداد ماه اردیبهشت آمده است. دختر پاک و شادمان نسیم ناگهان از بهشت آمده است. تا که در باز می شود افسوس، باد پاییز می جهد در باغ. می دود خشمگین و بی پروا، پرده زرد می کشد